दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ ऐसा छड़ना नहीं तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते बुआ खोल वे सजना आजा मेरे कोल ते कुछ बोल ते बुआ खोल वे सजना दुनिया दे रंग विच रंग गई है अपने पराए सारे कर गई है بیا بشین. فکر میکردم این موقع پیش مادر باشی. من هیچ وقت خودم نخواستم برم اتاقشون. میدونید با خودشون چی کار کردن؟ آره. از این تعجب میکنم که یه دفعه چی شد. نمیتونم درک کنم که چرا مادر انقدر دوست داره. تا جایی که میشناسمشون اینکه انقدر زود بهت اعتماد کرده چیز کمی نیست. میدونی توی بچگی یه پرنده داشتم. خیلی صدای قشنگی داشت ولی هیچ وقت نمیخوند. توی همون قفس کوچیکش این طرف و اون طرف میرفت. یه روز در اون قفس رو باز کردم و برای اولین بار دیدم اون پرنده توی فضای باز بالاخره داره میخونه. من اون روز مطمئن شدم که هیچ آدمی نباید توی زندگی حبس بشه. پس مادر یه پرنده است که توی قفس حبسه. دلیل بیماریشون هم ما هستیم. آره؟ ممکنه اینطور باشه، اما هر چقدر براش کار خوبی کرده باشین، با این وجود من بازم تلاشمو میکنم و همه سعیمو میکنم که از این زندان نجاتشون بدم. چون وقتی اینجوری میبینمشون نفسم میگیره. حتما. اگه فکر میکنی توی قفس زندانی شده و این زندانی شدن دلیل بیماریشونه، آره عالیه. حتما باید این کارو بکنی. اما اگه با این کار آسیبی بهشون برسه چی؟ بعد مسئولیتش با توست. اونجا همه چی مثل قبله. هیچی عوض نشده. اون خونه، داداش و زن داداشت، همشون همونطورین. انگار که اصلاً پول نذاشته عوض بشن. تصمیمت خیلی اشتباه بود. توی زندگی اولین بار تصمیم اشتباه گرفته بودی. اما حالا همه چی درست میشه. همه چیز. خانم این چیه؟ اینو آقا دادن.
باشه خوبه. از چشاش شیطنت و از اداهاش قیامت میباره. چش تو چشمم میشه و از چشماش شکایت میباره. بله، سلام. دنبالتون میگشتم. برای چی؟ من نیازی به پرستار ندارم. تو این خونه هیچ کسی به پرستار نیاز نداره. مادر جان کاری کرده؟ نه، اما یکی براشون اومده که خانم بزرگ خیلی بیشتر دوستش داره. این چیه که فرستادی؟ گفته بودی که خیلی یاد قدیما میفتی. اینکه مردم چطوری نامه می نوشتن، چطوری جواب می دادن. برای همینم من گفتم یاد قدیما بکنیم. اما همه این کلمات برای من خیلی خیلی ارزش دارن. شاید نتونی فکرشم بکنی که چقدر این کلمات برام معنی دارن. پس با هم بمون همیشه. چیزی نیست، اولشه. وقتی سرش به زندگیش گرم بشه هیچ کسی رو یادش نمیمونه. من اینطوری فکر نمی کنم. به مادر بزرگ قول داده که از اتاق بیارتش بیرون. آها. پس بذار امتحان کنه. اگه خانم بزرگ بهتر شد چی؟ من چی کار کنم؟ کجا برم؟ ببین 100 بار بهت گفتم تو خونه این حرفا رو با من نزن. من نمیخواستم این حرفا رو باهاتون بزنم، ولی یادتونه شما به من قول من دادین. همه قولامو یادمه. چه فایده داره که یادتون باشه؟ تابش با همونی ازدواج کرد که دلش برای می‌خواست. اینکه من میدونستم خیلی فکر و ذهنش پیش اون خانواده است. حالا میشه خیلی راحت اعتمادشو از بین برد. اما من فکر میکنم که نمیشه اعتماد اون دوتا رو از بین برد. اون دوتا عاشق همن، خیلی همدیگر رو دوست دارن. من که بهت گفتم تو رو عروس خودم میکنم، پس این کارو میکنم. برای من از این خوابا نبینید. تا حالا از خوابا و نقشه‌های قبلیتون خیلی ضربه خوردم. شما فائزه رو از اتاق خانم بزرگ بیرون نکنید. باشه، حواست به کارت باشه. خداحافظ. دوست دارم. خداحافظ. दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं एक बारी हथ साडा फड़ ले तू जानिया ए हथ असा छड़ना नहीं مانی تو کی اومدی؟
همین الان؟ داشتم خواب میدیدم. بابا رو میدیدین؟ داشتین اسمش رو میگفتین؟ یه سوال ازت بپرسم. سلیمان موقع مرگش اصلا یاد من بود؟ خیلی زیاد. اکثرا از شما صحبت میکرد. در موردتون خیلی حرف میزد. مدام اسمتون رو میگفت. خب در مورد من چی میگفت؟ یعنی منو بخشیده بود؟ بخشید؟ شما باید اونو میبخشیدین. اون بهتون دروغ گفته بود مادر بزرگ. اما اون ولمون کرد. تقصیر ما بود که گذاشتیم بره. من نتونستم ازش بپرسم. اون به ما قول داده بود حتما برمیگرده. ما همیشه منتظرش بودیم. مادر بزرگ، گریه نکنید مادر بزرگ، لطفاً. بچم ناراحت بود. با همین ناراحتی از دنیا رفت. اون هیچ جا نرفته. منظورم اینه که اون همیشه پیشمون میمونه. مامانم اینو گفته. میخوام مامان تو ببینم، بهش التماس کنم، ازش عذر بخوام. هر بدی که در حق بچم کردم تموم شده، اما کارایی که با مادرت کردم برای تو خیلی بد شده. اونو نمیتونم جبران کنم. من حتما میبرمتون مامانو ببینید. انگار حالتون از قبل خیلی بهتر شده. آفرین فائزه، داری موفق میشی. ممنونم. فقط دارم سعیمو میکنم. به خاطر همین باید از شما اجازه میگرفتم. اجازه برای چی؟ داری پرنده رو از پنجره آزاد میکنی. حتما هر وقت هر جا خواست بره باهاش برو. فقط حواست بهش باشه. اگرم خواستی اینو سارا رو با خودت ببر. نه، این دفعه میخوام تنها ببرمشون. اگرم کاری داشتن خب من هستم دیگه. چرا که نه؟ فقط مراقبشون باش. غذا میخورین؟ امروز خودم بهتون غذا میدم. باشه؟ الو؟ سلام مامان. مامان مادر بزرگ خیلی یاد بابا افتاده. فائزه دخترم نمیخواد خیلی احساساتی بشی. اون خیلی زود میفهمه که پسرش زنده است. اما مامان مادر بزرگ خیلی مریضه. میدونستین؟ توی چشماش یه حسرت بزرگ برای دیدن پسرش داره. اگه نتونه بابا رو ببینه و چیزیش بشه اون وقت چی؟
بذار همدیگه رو ببینن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. معلوم نیست چرا جواب تلفنش رو نمیده. الو؟ الو، به کجایی آخه عزیز من؟ از کی دارم زنگ میزنم؟ تلفن رو جواب بده. تابش تلفن توی اتاق بود، من بیرون بودم. بیرون کجا؟ پیش مادر بزرگ بودم. فائزه، چند بار بهت گفتم که خیلی نرو اونجا. یه دفعه یه کاری میکنن آدم ناراحت میشه دیگه. ولی تابشون حالش خوبه. تازه خبر داری امروز به هم اجازه دادن از اتاق ببرمشون بیرون. اجازه دادن؟ یعنی چی؟ کی بهت اجازه داد؟ مامان. مامانم؟ بله مامانت. تازه داشتم بیرون میبردمشون. باشه، لطفاً یکی رو با خودت ببر، تنها نرو. باشه حتما. تابش، میدونی مادر بزرگ خیلی یاد پسرش افتاده. چه فایده؟ یه احساس الکی. تا حالا بهش زنگم نزده. چطور میتونی این حرفو بزنی؟ فائزه، تو خبر نداری، اما حقیقت همینه. اوکی؟ از وقتی اون آدم از خونه رفت ماها فهمیدیم چه خبره. یه زنگم نزد که حداقل حال مادرش رو بپرسه. چقدر مادرش یادشه. ولی شاید سعیشو کرده که باهاتون تماس بگیره، یا حتی شایدم مریضه، یا شایدم برای سیر کردن شکم زن و بچهش داره سخت کار میکنه. چی میگی؟ چه حرفایی میزنی تو؟ ها؟ آدمی که اینقدر ثروت داره بعد همه رو بذاره بره با یه زنی ازدواج کنه که هیچ کس ازش خوشش نمیاد، بعد بره کارگری کنه، زحمت بکشه، لگد به بختش بزنه که بعد چی بشه؟ آخه چی داری میگی فائزه؟ تابش، تو چطوری میتونی در مورد بخت و اقبال یکی تصمیم بگیری؟ شاید واقعا مجبوره، یا داره به قولش عمل میکنه. اون زن رو دوست داره و داره برای به دست آوردنش همه این کارا رو میکنه. برای به دست آوردن اون زن چه کارو کرده؟ چه چیزایی رو از دست داده؟ همه رو خوب میدونم. حالا اگه من ازت بپرسم که تو هیچ وقت سعی کردی پیداش کنی، یا اینکه پدرت اصلا گشت ببینه که اون کجاست، یا اینکه اوضاعش چطوره؟ اصلا شاید اون آدم فراموشی گرفته باشه. چه ایدئولوژیایی داری تو؟ اون مشروب خور بود، همیشه مست میکرد. من پدر خودم رو 100 بار دیدم که به خاطر اون آدم گریه میکرد. دیدم جلوی مادرم خجالت زده شد. مادرش همیشه اونو سرزنش میکنه با اینکه بابای من هیچ وقت کار اشتباهی نکرده. یه چیزی بهت بگم، مگه هیچ وقت بابام مامانمو امتحان نکرد؟ مگه من هیچ وقت تو رو امتحان نمیکنم فائزه؟ بسه تابش، بسه. داری به یه آدم تهمت میزنی در صورتی که از واقعیت خبر نداری. این یه ظلم خیلی بزرگه. به خاطر خدا این حرفا رو نزن. فائزه، حالت خوبه؟ سر حالی؟ چرا یهو اینطوری شدی؟ هیچی. از حرفات خوشم نیامد. من فقط یه مادر رو دیدم که داشت به خاطر پسرش گریه میکرد و اشک میریخت. دلتنگش بود. بعد تو داری این حرفا رو به من میزنی. ببخشید عزیزم، خودمم خیلی احساساتی میشم. تو نمیدونی که ماها چقدر حالمون بده. خب من حتی نمیدونم این اتفاقات تا کی قراره ادامه داشته باشه. چی بهت بگم آخه فائزه؟ تابش، یه چیز رو یادت باشه. تو همه چیز داری. همه چی. چیزی که از این خونه رفت یه دست خالی بود. ممکنه هنوزم دستش خالی باشه. برو، تو مادر بزرگو میخواستی ببری بیرون. منم واقعا متاسفم. اصلا فکر نکردم ممکنه حرفام اینقدر رو تأثیر بذارم. اگه تو ارزش یه زن رو میدونستی هیچ وقت اینطوری حرف نمیزدی. خداحافظ.
وای مادر بزرگ، امروز خیلی خوشگل شدین مگه نه؟ کجا بودی؟ میخوام یه جایی خیلی خاص ببرمتون. دستتون رو بدین به من. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. من یادم رفته بود که هوای تازه چه حسی داره، چه بویی داره. مانی این هوا رو خیلی دوست داشت. اکثر اوقات منو میورد بیرون. مادر و پسر چند ساعت با هم میشستیم و حرف میزدیم. گریه نکنید مادر بزرگ. بیاید اینجا بشینید. مادر بزرگ. بله دخترم. من میخوام شما یکی رو ببینید. سلام علیکم. علیک السلام. مادر بزرگ کومل. مادرم. کومل زن مانی من، مامان فائزه من. تو کجا بودی؟ کجا بودی؟ من بودم، همیشه پیشتون بودم. تو هیچ وقت یاد من نیفتادی؟ هیچ وقت سعی نکردی بیای پیشم و پیدام کنی بدونی کجا؟ چرا؟ مادر، این همه سال ندیدمتون چون که سلیمان تصادف کرده بود. موقعی که تو کارخونه کار میکرد از قطار افتاد پایین. بچه من، مانی من تصادف کرد. اون کارگر بود، اون داشت کارگری میکرد. چرا نیامد خونه؟ چرا نیامد پیش من؟ مادر بزرگ لطفاً گریه نکنید. من مداواش میکردم. چرا نیامد خونه؟ چرا بهم نگفتی؟ مادر، من به شما زنگ زده بودم.
کسی به من زنگ نزد. تو بهم نگفتی. من بهتون زنگ زدم اما عروستون جواب داد. طاهره؟ دخترم کمیل، بیا الان با هم بریم خونه خودت. نه مادر، نمیتونم بیام. چرا دخترم؟ آخه مادر بزرگ، برای اینکه تابش فکر میکنه این عشق، این ازدواج، اینا همش دروغ بوده. دیگه فقط به این فکر میکنه که من دختر شاه سلیمانم. نه دخترم، بدون اون خیلی دوست داره. مطمئنم هیچی نمیشه، تو رو ول نمیکنه. بریم دخترم. یه چیزی بگم گوش میکنی؟ بله مادر. منو ببر سر قبر مالی. میخوام ازش عذرخواهی کنم. ازش مراقبت نکردم. میخوام منو ببخشه. مادر، مدت بدون من چی کار کرده. مادر گریه نکنی. چی کار کرده. مادر گریه نکنید لطفاً. باشه اینجا رو نگاه کنید. مادر ببینید. مانی مادر بزرگ، مادر خواهش میکنم چشتون رو باز کنید. مادر بزرگ چش شده؟ چی شده؟ خطر از سرش گذشته. چی شدش؟ من و مادر بزرگ فقط داشتیم قدم میزدیم. خیلی هم خوشحال بودن. یه دفعه حالشون بد شد و بعدش برای همین همیشه میگم مراقب باشین. خیلی متاسفم. فکرشم نمی کردم که به خاطر من. نه دخترم، تو که نمیخواستی آسیبی بهشون بزنی. چیزیو که تو قسمت آدم نوشته شده رو نمیشه کاریش کرد. تابش ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من واقعا متاسفم. تعجب میکنم. تا جایی که من مادر رو میشناسم اون یه زن قویه. یه دفعه اینطوری مریض بشه خیلی عجیبه. تو مطمئنی که اتفاق خاصی نیفتاد؟ خب به هر حال سنشم زیاده. فائزه پیام داده. مامان حالش خوبه عزیزم، جای نگرانی نیست. تو نگران هیچی نباش. هر چیزی که باید میشد اون موقع شد که ما ولش کردیم. اون دیگه الان خوشحاله.
دیگه امید به زندگی داره. من خیلی متاسفم سلیمان. اینو بدون اگه دست من بود حتی یه روزم تو رو ازش دور نگه نمی داشتم. اما مجبورم. لطفاً یکم صبر کن. بهت قول میدم که همیشه ببرمت پیشش. حالشون الان چطوره؟ آره بهتره، اما هنوزم به هوش نیومده. دکتر میگفت یکم زمان میبره. فشارش هم بالا بوده. دکتر گفت که الانم سنش اونطوری نیست که خیلی حرکت کنه. باید استراحت کنه. تابش؟ بابا پسرم تو اینجا وایسا، من برم دنبال کارم. باشه چشم. دخترم ناراحت نباش. تو کاری نکردی باشه؟ ببین اگه من داشتم به چیزی رو توضیح میدادم، چیزی میگفتم، یه دلیلی داشت. مادر بزرگ اصلا نباید از خونه بره بیرون. امیدوارم الان فهمیده باشی چرا اینو بهت میگم. تو برو استراحت کن. تابش تو هم برو. نه مامان، من همینجا میمونم. بابام گفت بمونم. اگه هممون بمونیم هممون خسته میشیم پسرم. بهتره تو بری. راننده پایین وایساده. با هم بریم. ناره خوبه بریم، من با ماشین میرسونمت. چه شده؟ فکر نکنم به خاطر یه قدم زدن ساده این اتفاق براش افتاده باشه. با این همه اتفاقای عجیب غریب چیزیش نشده بود. این که دیگه چیزی نیست. پس یه کاری بکن. من الان هیچ کاری نمی کنم لطفاً. تو چت شده؟ یه جای دیگه درخواست دادم. بیشتر از این نمیخوام خونتون بمونم. عشق تابش و فائزه رو داری میبینی؟ وقتی همه چی رو میدونین دیگه چرا میپرسین؟ برای اینکه بعضی چیزا فقط با گفتن حالی آدم میشه. پس اون ادعاهای گنده گنده که میگفتی تابش رو دوست داری و حاضری براش هر کاری بکنی چی شد؟ یکی دیگه اونو به دست آورده. فکر نمی کنم دیگه الان بخواد کس دیگه ای رو قبول کنه. اون دوتا واقعا خیلی به هم میان. من فقط الان میخوام از اینجا برم. با وجود اینکه من هنوز اینجام، تو شک داری که تابش فائزه رو ول نکنه؟ آخر همه داستانا یکی نیست. من نمیذارم اتفاقی که برای خواهرم افتاد
برای تو هم بیفته. تابش فائزه رو ول میکنه و با تو ازدواج میکنه. حواست به این باشه. باید بفهمم چی شده. بعد با هم یه کارایی میکنیم. مانی दिल टूट जावेगा मैं डरदा नहीं, तू हो जा किसे होर दा है होना नहीं। एक बारी हाथ साडा फड़ ले तू जानिया, ए हाथ ऐसा छड़ना नहीं। तू आजा मेरे को ओ कुछ बोल ते पुआ गोल में सजना। دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.